بسیار خوش آمدید در این برنامه. از بی سرنوشتی وزیران سلب صلاحیت شده تا ادامه معضل سرپرستی در کابینه، حکومت خلأ در رهبری وزارتخانه ها را چگونه پر می سازد؟ مرگ 3 برادر افریقایی در پی تلاش برای تجاوز به یک ترمسا. از نزدیک به 2 ماه به این سو 7 وزیر سلب صلاحیت شده در بی سرنوشتی به سر میبرند. هرچند این وزیران به کارهایشان ادامه میدهند، اما در واقع به گفته نماینده های مجلس کار این افراد در رهبری وزارت ها در تضاد با روحیه قانون اساسی است و رئیس جمهور باید نامزد وزیران تازه را به مجلس نمایندگان معرفی کند. از سوی دیگر در حالی که دادگاه عالی در حل تقابل میان مجلس نمایندگان و حکومت خاموشی اختیار کرده و نماینده های مجلس تا 2 هفته دیگر به تعطیلات زمستانی می روند، اما سرنوشت سرپرست ها در وزارتخانه ها چی می شود؟ برای بحث بیشتر در این باره عبدالسبحان مصباح معاون اتحادیه حقوقدانان افغانستان و فراد مجیدی نماینده مجلس اینجا با من حضور دارند. خیلی خوش آمدید مهمانان عزیز. آقای مجیدی، با شما آغاز میکنیم. از یک سو قرار است نماینده های مجلس تا کمتر از 2 هفته دیگر به تعطیلات زمستانی بروند و در جهت دیگر دادگاه عالی به گونه رسمی تا حالا نتیجه کارش بالای تفسیر ماده 92 قانون اساسی در پیوند به سلب صلاحیت 7 وزیر کابینه را اعلام نکرده و 7 وزیر کابینه در کنار 3 وزیر دیگر در واقع در بی سرنوشتی به سر میبرند. در مجموع 10 وزارت همین حالا به وسیله سرپرستان اداره میشه با در نظر داشت فیصله دادگاه عالی در پیوند به سلب صلاحیت 7 وزیر کابینه. سرنوشت این وزارتخانه ها چی میشه؟ چرا این گونه تا حالا به سر میبرند این وزارتخانه ها؟ به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام خدمت شما مهمان محترم برنامه بنده از تلویزیون طلوع نیوز. بسیار خوب بود که برای سوالایی که شما داشتید تا میتونستیم جواب اصلی رو بگیریم، یک نماینده از حکومت هم در برنامه می داشتیم. ما از ریاست جمهوری خواستیم تا در برنامه حضور پیدا کنند. ما استدلال کردن دادگاه عالی تا حالا نتیجه کارش اعلام نکرده، ما پاسخی نداریم به این سوالات تا اینجای کار. و قسمی که شما در ابتدا مقدمه گزارش شروع برنامه گفتید که این منتظر نظر دادگاه عالی هست، بخوام عرض کنم که این از صلاحیت‌های اصلی و قانونی پولیسی جرگه هست، رد و تایید کار اعضای کابینه وزرا. قطعا هر فیصله هم که دادگاه عالی داشته باشه خلاف قانون اساسی هست و خلاف قانون. بله، افغانستان در یک شرایط بسیار بدی قرار داره که این خلاء مدیریتی در سطح رهبری وزارت ها میتونه بسیار مشکلات زیادی را در پی داشته باشه و قطعا این به صلاح نیست و به خیر نیست. این فیصله را مطابق به قانون نماینده مردم افغانستان در پارلمان قبلا داشتن و اینا رای عدم اعتماد یا سلب صلاحیت شدن و قطعا باید حکومت تصمیم جدی خود را حداقل در همین 2 هفته باقی مانده کار قبل از رخصتی زمستانی حکومت تصمیم بگیره و این نامزد وزیرا را برای گرفتن رای اعتماد به مجلس روان بکنه تا بتونه این خلای مدیریتی را پر بکنه. اما ممکن است در این 2 هفته حکومت خلای مدیریتی را در واقع در 10 وزارتخانه پر بسازد؟ ما امیدوار هستم و ما قطعا این خواست مردم افغانستان هست که بیشتر توجه بکنن و قطعا ما کادرهای بسیار مجرب و مناسب را در سطح افغانستان از تمام ولایات افغانستان داریم تا حداقل 7 یا 10 وزیری که در کابینه فعلا وجود نداره اینا رو به پارلمان برای گرفتن رای اعتماد معرفی بکنه تا اینا بتونن به کارهایشان در واحدهای اداری داره در وزارت ها رسیدگی بکنن. آقای مصباح، حالا به گفته آقای مجیدی ادامه کار 7 وزیر سلب صلاحیت شده در واقع در تضاد با روحیه قانون اساسی است، اما حکومت همچنان منتظر فیصله دادگاه عالی مانده. چرا حکومت وقع نمیگذارد به فیصله دادگاه عالی و این معضل چگونه باید از میان برداشته شود و دیگر تقابل میان مجلس و قوای مجریه وجود نداشته باشد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار تشکر. سلام به خدمت شما و مهمان محترم و بیننده های محترم تلویزیون.
اساساً این موضوع ارتباط میگیره به بحث تفکیک قوا که در قانون اساسی افغانستان تسجیل یافته و قسما این مورد یک قوه و قوی دیگه این از جمله بجایبش است که تا مراعات بکنه به استقلالیت یک قوه به قوه دیگه. آنچه اتفاق افتیده نقض بسیار صریح قانون اساسی است که در ماده 92 صلاحیت به ولسی جرگه داده و حکومت بر هر مبنایی که باشه این ماده قانون اساسی ماده 92 قانون اساسی را نقض کرده و قضیه را راجع ساخته به ستر محکمه به منظور تفسیر، در حالی که تفسیر از یک طرف مطابق ماده 121 قانون اساسی افغانستان از صلاحیت صریح ستر محکمه نیست و از طرف هم این موضوع اصلا ابهامی بهش وجود نداره. اعضای محترم ولسی جرگه مبنی بر این که بودجه به مصرف نرسیده یا هر آن دلیل دیگه که بود به عنوان دلایل موجه استیضاح کردن و بعضی از وزیر صاحبا حضور نیافتن و بالاخره اینا از اصل صلاحیتی که برشان داده شده از استفاده کردن. از لحاظ حقوقی و قانونی هیچ نوع مشکلی برای ولسی جرگه وجود نداره. حکومت آنچه مکلفیت داره ای است که امو وزیر صاحبایی که فعلا امو تعریف حقوقی خود را که به اساس ماده 92 برشان داده شده بود او را از دست داده و فعلا من حیث وزیر شناخته نمیشه. پس چی از سرنوشت این وزیران در رهبری 7 وزارتخانه؟ اینها در واقع به اساس کدام استدلال به کارشان ادامه میدن؟ خب قانون اساسی افغانستان بسیار واضح است، به زبان دری و پشتو نوشته شده و اصلا ابهامی وجود نداره، اصلا استدلال در این مورد وجود نداره، فقط بحث سلیقه‌ای است، بحثی ازی است که اینا هم اراده درست را نداره برای این کار، یعنی نقض صریح قانون است و این بسیار خطرناک است برای حاکمیت قانون. مطابق قانون این موضوع کاملا واضح است. یک چیز قابل بحث است که سرپرست هم بوده نمیتونه. ما قانونی را داریم زیر عنوان قانون سرپرست وزارت که در سال 1389 در 3 ماده تصویب شده. در این قانون حد اکثر مدت 2 ماه است برای کسایی که اونا رد سلب صلاحیت نشده باشه. اونا فقط به خاطر که در حالتی که وزارت از بی سرنوشتی به حالت مشروعیت قرار داشته باشه به خاطر است. کسایی که سلب صلاحیت میشه یک لحظه هم از لحاظ حقوقی نمیتونن که من حیث وزیر ایفای وظیفه بکنه. بناهن این 7 تن از وزیر صاحبای محترم در همون روزی که ولسی جرگه محترم رای دادن مبنی بر عدم اعتماد سلب اعتماد، اونا دیگه وزیر شناخته نمیشن و ادامه کارشان نقض صریح قوانین است و در ضمن ستر محکمه ما تقاضا داریم از پیششان که در چنین موارد اصلا مداخله نکنه به خاطر که مسئله تفکیک قوا زیر سوال میه. آقای مجیدی، چرا مجلس نمایندگان گذاشته تا 7 وزیر به گفته آقای مصباح همچنان به کارشان در تضاد با روحیه قانون اساسی ادامه بده در حالی که این وزیران از سوی مجلس نمایندگان سلب صلاحیت شدند؟ اصلا اصل مشکل در شکل نظام هست. ما این میراث که حالا هم این روش سیاست یا روش بگیم بهتر است که حکومت و دولت وحدت ملی پیش گرفته، این میراث است از حکومت قبلی. آقای کرزی هم ما تجربه داشتیم که وقتی از وزرا یکی سلب صلاحیت شد یا رای عدم اعتماد گرفت او را به مدت زیاد و طولانی به سرپرست اونا را در جایشان قرار داد و به کارشان ادامه دادن. یه میراث بدی است که از اون زمان مانده تا زمانی که اصل شکل نظام تغییر نکنه در افغانستان. من فکر میکنم اینمی میراث شومی که از قبل به ما مانده، هر رئیس جمهوری که با این شکل نظام در رأس امور بیایه اینمی سیاست رو تعقیب میکنه، چون این صلاحیتاش بسیار زیاد هست و میتونه. با گفته آقای مصباح به اساس قانون سرپرستی وزیران سلب صلاحیت حتی یک روز هم دیگر نمیتونن در وزارت‌ها به عنوان وزیر یا سرپرست منصوب باشند. چرا حکومت اولویت قانون قرار نمیده در اینجا؟ با قانون ارج گذاشته در 15 سال گذشته ما بارها شاهد قانون شکنی و یا
احترام نگذاشتن به قانون از آدرس حکومت قطعا بوده. این بار اول نیست. یک کمی تفاوت کرده در این دولت بین حکومت و دولت وحدت ملی، یک مناسبات بهتری بین شورای ملی و حکومت وجود داره با تفاوت‌های، اما در جایی که به بنبست میخوره حکومت قطعا اونمو سیاست بر اساس اونمو صلاحیت‌های بیش از حد نظام مرکزی و از او استفاده سو میکنه متاسفانه و این وضعیت ها را. اما آقای مجیدی، دادگاه عالی چرا به گونه رسمی موضع‌گیری نداشته؟ هرچند آوازه‌های وجود داره که دادگاه عالی به تایید فیصله‌های مجلس نمایندگان رای داده، اما به گونه رسمی تا حالا موقفش اعلام نکرده. ما هم قسم پیشتر یاد شد مشوره ما به دادگاه عالی هست که قطعا به این مسئله مداخله نکنند، چون غیر قانونی هست، از صلاحیت‌هایشان نیست. این جزء صلاحیت اصلی پارلمان افغانستان و اتاق ولسی جرگه هست. خب اگر از صلاحیت‌های دادگاه عالی تفسیر قانون اساسی نیست، چرا رد نکرد چگونگی سلب صلاحیت 7 وزیر اعضای مجلس نمایندگان؟ حالا قرار است تفسیر شود ماده 92 قانون اساسی در دادگاه عالی. اصلا ماده 92 قانون اساسی نیازی به تفسیر نداره. خب حالا واضح است. حالا در واقع بررسی‌های دادگاه عالی گرفته این ماده و مسئولین در دادگاه عالی قطعا نیره میدانند که اونا نیازی ندارن به تفسیر این ماده. خب چرا رد نکردن؟ خب تفسیر ماده 92 قانون اساسی این میتونه که یک وجه سیاسی داشته باشه. خود رئیس جمهور هم میره میفهمه و میدونه قطعا که نباید ایره بر تفسیر بر دادگاه عالی را میفرستاد. خب حالا فرستاده به دادگاه عالی، چرا دادگاه عالی رد نمیکنه اگر در واقع از فیصله های این دادگاه تفسیر تا جایی که نیست؟ من اطلاعات دارم قطعا این فیصله را به این بحث اونا داشتن و به این نتیجه رسیدن که بله این فیصله قانونی مطابق به ماده 92 قانون اساسی مربوط میشه به ولسی جرگه. خب حالا باید اما به شکل رسمی تابال اعلامیه یا مکتوبی یا نشده که به دسترس رسانه‌ها یا مردم یا ولسی جرگه پارلمان افغانستان قرار. آقای مصباح، چی راز در پس این قضیه وجود دارد؟ چرا دادگاه عالی اعلام نمیکنه تفسیر قانون اساسی از صلاحیت‌های این نهاد نیست؟ قوه قضاییه نمیتونه به اساس قانون اساسی قانون تفسیر کنه؟ خب این که چی رازی عقب پرده هست من نمیفهم در موردش، ولی یک چیز میخوایم بگویم که متاسفانه قانون شکنی به یک فرهنگ تبدیل شده و بسیار جای تاسف است که ما در همچون یک وضعیت قرار داریم و اراکین بلندپایه ما که به سطح هر سه قوه هستند اونها برای وقت ارج قائل نمیشن. زمان بسیار مهم است. عوارض جانبی یا مشکلاتی که از این موضوع ناشی میشه فقط ملت ایره متقبل میشه این موضوع را، یعنی اصلا اینا امو اراده سیاسی را نداره در این عرصه که چطور بتانه مثلا یک وضعیت ما دموکراسی را در حالت تجربهش هستیم که تجربه دموکراسی بر اساس حاکمیت قانون امکان پذیر است. نقض میشه و بالاخره اصلا جوابدهی نیست. یعنی یک نوع از معافیتی وجود داره از طرف اراکین به هر اندازه که صحبت میشه اصلا صدایشان نمیبره. خب امی حکومت به اساس اینمی قانون اساسی به وجود آمده، امی در سه قوه، امی رئیس جمهور، امی هر کسی که هستن، وقتی که اینا به قدرت میرسن بسیار خوب است، بسیار خوب قانون حاکم میشه. زمانی که بحث تکلیف مطرح میشه، مکلفیتشان مطرح میشه، مطابق این ماده 64 فقره 11 مکلفیت رئیس جمهور است که باید از امی وزرای سلب صلاحیت شده را عوضشان دوباره به ولسی جرگه معرفی بکنه. یعنی مکلفیتشان است و مراقبت از قانون، از تطبیق قانون اساسی هم در فقره اول ماده 64 قانون اساسی از جمله مکلفیت رئیس جمهور است. هیچ نوع توجیه ندارد، نقض صریح قانون است و این مورد امی نقض قانون است که در 2 سال بیشتر از 2 سال خصوصا قبل از او هم نقض بود که ما را به می وضعیت رساند. ما امیدوار هستیم که به این موارد خاتمه بخشد. ممنون. فراخبر پس از وقفه کوتاه دنبال کنید. آقای مجیدی، در حکومت گذشته، در حکومت حامد کرزی در چندین مورد دادگاه عالی به جانبداری از حکومت در واقع فیصله کرده و فیصله های دادگاه عالی
بیشتر در همسوی با حکومت صورت گرفت. اگر این بار دادگاه عالی با فیصله مجلس نمایندگان رأی تایید بگذارد، این در واقع نشان میده که قوای قضاییه میخواد مستقل بمانه و بی‌طرفانه در واقع در موارد در حل قضایا تصمیم بگیره. این تصمیم احتمالی قوای قضاییه چی پیام به حکومت میرسانه؟ باز تکرار میشه مشوره ما به اعضای دادگاه عالی هست که قطعا در این مورد هیچ فیصله را صادر نکنند. یعنی او زمان استقلالیت قوه قضاییه تثبیت میشه. اگر اینا یا به نفع یا به خواست حکومت و یا به خواست و نفع فیصله ولسی جرگه اینا نظر داده باشند، قطعا او استقلالیت قوه قضاییه زیر سوال میره. اصل تفکیک قوا در واقع اینجا نقض میگردد. قطعا چون اونا خلاف قانون عمل میکنن و قطعا به صلاحشان هست که در این مورد هیچ نظر از قبل ندن. خب اگر به گونه احتمالی به فیصله های مجلس نمایندگان دادگاه عالی رأی تایید بگذارد، در آن صورت پیام مشخصش به قوه مجریه چی خواهد بود؟ من امیدوار هستم که روی یا سیاست روی تقابل قطعا کنار بگذاره، هم حکومت قوه اجراییه و هم قوه قضاییه. قطعا به سود هیچ یک از قوه ها نیست. یعنی باید هر قوه بر اساس صلاحیت‌های قانونی خود کار بکنه و وظیفه خود را بشناسه و عمل بکنه و هیچ یک به وظیفه قوه دیگر مداخله نکنه. چنانچه هیچ وقت قوه مقننه به کار یا مواردی که مربوط به قوه قضاییه اجرایی میشده مداخله نکرده، با توجه به اینکه یک بخشی از صلاحیت‌های قوه مقننه بخش نظارتی هست که بسیار یک بخش اصلی هست و این باید قطعا یعنی اصل قرار بدن نماینده مردم افغانستان در پارلمان و نظارت خود را داشته باشند. موردی که من میخوام به سوال یا به جواب اضافه بکنم است که این قانون شکنی همطور که گفتم میراث از قبل و رئیس جمهور وقتی حرف میزنه باید عمل بکنه. همین هفته پیش از زبان رئیس جمهور افغانستان شنیدیم که اول قانون بر تطبیق شد یا میشه. قطعا این خواست مردم افغانستان هست که حتما از بالا باید شروع بشه. یعنی اگر هر چی نامش رو میگذارید، اگر خدمت میگید، اگر چیز دیگه نامش رو میگذارید، قطعا این اساس و این تعدابه. ما از رئیس جمهور افغانستان و رئیس اجرایی دولت وحدت ملی مردم افغانستان میخوان که تعداب از بالا از خود شروع بکنن و قانون بر خود تطبیق بکنن تا بتانیم ما بر یک شهروند عادی کشور بتانیم قانون تطبیق. بله. اما آقای مجیدی فکر نمیکنین که فیصله های دادگاه عالی در هر دو حالت به حکومت چالش‌زاست؟ اگر با فیصله های مجلس نمایندگان دادگاه عالی رأی تایید بگذارد، در اینجا معضل سرپرستی به وجود می آید. 7 وزارتخانه اینجا خلای مدیریتی سردچار خواهند شد و در کنار از این اگر فیصله های مجلس نپذیرد دادگاه عالی، در آن صورت تقابل قوای مقننه با قوای مجریه اینجا بیشتر و شدیدتر از گذشته خواهد شد. این چالش ها را حکومت چگونه میتونه حل بسازه؟ قطعا نمیتونه این مشکلات رو مهار بکنه. به حد کافی حکومت افغانستان مشکل داره. ما حالا در یک شرایط بسیار بدی قرار داریم. جنگ تمام دنیا داخل افغانستان هست، رقابت‌های منطقه‌ای و جهانی. حداقل اگر ما بتونیم با او چالش‌ها در مقابل از اونها استفاده بکنیم کار بسیار کلان کردیم. و اگر این موارد و این اختلافات و این روی تقابل و این رقابت‌های ناسالم بین سه قوه، بین رئیس اجرایی و رئیس جمهور و این مشکلات به اینا اضافه شده شود، کمر مردم افغانستان میشکنه و قطعا نباید که این اجازه را و حتی موقعی را مساعد بکنه رئیس جمهور افغانستان و رئیس اجرایی دولت وحدت ملی و حکومت که این فضا به وجود بیاد. قطعا با جلوی را بگیرن و این مشوره و این خواست جدی مردم هست. فعلا مردم بسیار به وضعیت بد قرار دارن ولی همه چی بازم حوصله میکنن. در همین وضعیت فعلی مردم، حداقل از شهر خود میگم، از ولایت هرات که امروز ما 90% مردم هرات بیکار هستند
وضعیت اقتصادی فوق العاده خراب شده. اما این حوصله‌مندی مردم تا چه زمان ادامه پیدا من خواهد فکر کرد؟ نمی‌کنم از این بیشتر دیگه تاب و طاقت داشته باشن به این حوصله رو داشته باشن. کاسه صبر مردم لبریز شده و اگر این وضعیت ادامه پیدا بکنه قطعا مردم این حوصله مندی را از بیشتر نخواهند. آقای مجدا، افزون بر 7 وزیر سلب صلاحیت شده، وزارت‌های اطلاعات و فرهنگ، وزارت‌های اقوام قبایل و معادن هم در بی سرپرستی به سر میبرند. اونجا اصلا وزیر وجود نداره. در مجموع 7 وزارتخانه افغانستان با توجه به فیصله‌های مجلس نمایندگان فعلا با سرپرست‌های اداره میشن. حکومت همین مشکل سرپرستی را، خلای مدیریتی در این وزارت‌ها از لحاظ حقوقی چگونه میتونه حل بسازه؟ خب ما یک نظام نوشته شده داریم، هر مورد در قانون اساسی در قوانین موضوع دیگه نوشته است و من یقین دارم که کسایی که در حکومت کار میکنن اونا بسیار دقیق میفهمن کل موارد. در ماده 64 فقره 11 بسیار واضح معرفی وزرا برای ولسی جرگه برای تاییدش این از جمله مکلفیت رئیس جمهور است. اما 2 هفته وقت داره مجلس حکومت، قرار است تا 2 هفته دیگر مجلس نمایندگان به تعطیلات زمستانی بره. فکر میکنید این 2 هفته ممکن است حکومت توانایی از این دارد تا این خلل در کابینه حل بسازد؟ بله ممکن است، مشروط به اینکه اینا اراده داشته باشن. بسیار کار مشکل نیست. من حیران هستم که اینا در 30 میلیون نفوس 10 نفر یا 8 نفر یا 7 نفر وزیر واجد شرایطی که برای یک وزیر در نظر گرفته شده اونا قبل از قبل واضح هست. خیلی سپاس. آقای مجیدی، کوتاه بگوین راه حل چی است؟ این معضله را سرانجام چگونه میشه حل ساخت؟ حضور سرپرستا در وزارتخانه ها و چه پیامدهایی را در واقع در عمل خواهد بر جا گذاشت و مردم با چگونه مشکل سر دچار خواهد کرد؟ ما توصیه و مشوره و حرف ما از دوست مردم افغانستان با حکومتی هست که با قانون پابند باشه. قطعا به یک جمله باید به قانون احترام بگذارند و مطابق به قانون عمل بکنند. در غیر از اون مشکلات بیشتر میشه. تنها راه پرسازی خلأ تطبیق قانون است. قطعا. و حرف آخر است که از قهر و غضب خدا و مردم افغانستان بسیار مشکلات دیدن باید مسئولین حکومت و دولتی بترسند و این مراد بکنند. خیلی ممنون از حضورتان در برنامه. عبدالسبحان مصباح، معاون اتحادیه حقوقدانان افغانستان و فرهاد مجیدی، نماینده مردم در مجلس. سپاسگزارم از شما بیننده ها. خبر کوتاه را در اخیر ببینید. 3 برادر در آفریقای جنوبی با توسعه جادوگر قبیله تلاش کردند که به یک تمساح ماده تجاوز جنسی کنند، اما طعمه دیگر تمساح‌ها شدند. با گزارش خبرگزاری روسی اسپوتنیک، این 3 برادر یک ماده تمساح را به دام انداختند و تلاش کردند که او را مورد تجاوز جنسی قرار دهند. آنها این کار را بنا بر توسعه جادوگر محلی کردند که گفته بود رابطه جنسی با تمساح به درمان اختلال جنسی کمک می‌کند. در ادامه این گزارش آمده در حالی که برادران آماده تجاوز جنسی بودند، عده تمساح دیگر به محل حادثه آمده و آنها را دریدند. پدر و مادر برادران کشته شده میگویند که شکایتی از جادوگر ندارند. در اکثر فرهنگ‌ها حیوان‌خواهی یا آمیزش جنسی با جانوران نمونه از ناهنجاری جنسی است، اما گویا در این حادثه آمیزش جنسی با تمساح نه بر اساس خیال پردازی‌های جنسی بلکه طبق توصیه درمانی از سوی جادوگر قبیله بوده است.